به نام خالق هستی. Language Body، زبان بدن، فصل دوم، پارت 2. فرد سلطه‌جو سعی دارد تا بر شما مسلط شود. با پای چپ یک قدم جلو بیایید. سپس با پای راست خود جلو بیایید و در مقابل طرف در فضای شخصیش قرار بگیرید. در آخر برای تکمیل این ترفند پای چپ را به موازات پای راست خود قرار دهید و با شخص مقابل دست بدهید. این روش به شما امکان می دهد که در حالت برابری یا عمودی دست بدهید و یا حتی دست او را به حالت تسلیم بچرخانید. این احساس به او دست می دهد که می خواهید در مقابل او بایستید و این کار معادل با برنده شدن در مسابقه مچ اندازی است. همچنین به شما اجازه می دهد تا با ورود به حریم شخصی طرف مقابل کنترل را در دست بگیرید. رویکرد خود را برای دست دادن تجزیه تحلیل کنید و بررسی کنید که وقتی دست خود را دراز می کنید با پای چپ قدم به جلو بردارید یا پای راست. بیشتر افراد راست پا هستند و به همین دلیل وقتی طرف مقابل با شما دست می دهد فضای زیادی برای حرکت ندارد. در نتیجه به شما مسلط می شود. تمرین کنید تا هنگام دست دادن با پای چپ جلو بروید و متوجه خواهید شد که این گونه برخورد با افراد سلطه‌جو که سعی بر کنترل شما دارند آسان تر است. 2. روش قرار دادن دست روی دست طرف مقابل. هنگامی که یک فرد سلطه‌جو سعی می کند طوری دست دهد تا دست شما زیر قرار بگیرد، دست خود را به راحتی قرار دهید که کف دستانتان رو به بالا باشد و سپس دست چپ خود را روی دست راست او قرار دهید تا با دو دست او را بگیرید و حالت دست دادن را برابر کنید. این کار قدرت را از او به شما منتقل می کند و روشی بسیار ساده تر برای مقابله با شرایط است و استفاده از آن برای خانم ها بسیار آسان تر است. اگر احساس می کنید که فرد سلطه‌جو از عمد تلاش می کند تا شما را بترساند و این کار را به طور منظم انجام می دهد، دست او را از بالای مچ بگیرید و تکان دهید، مانند تصویر زیر. این کار سبب غافلگیری فرد سلطه‌جو می شود. بنابراین باید هنگام استفاده از این روش محتاط باشید و فقط به عنوان آخرین چاره از آن استفاده کنید. دست دادن با داستانی سرد و مرطوب. هیچ کس دوست ندارد در دست دادن احساس کند که 4 سوسیس صبحانه سرد را لمس کرده است. اگر در ملاقات غریبه ها احساس تنش می کنید، خون از سلول های زیر لایه خارجی پوست برمی گردد که غشای میانی پوست نام دارد و به عضلات بازو یا پا می رود تا آماده واکنش جنگ یا گریز شود. در نتیجه دست ما دمای خود را از دست می دهد و شروع به عرق کردن می کند و باعث می شود که حس سرما و مرطوب داشته باشد و در نتیجه وقتی که دست می دهید احساس می کنید که یک ماهی خیس در دستان شماست. دستمالی در جیب یا کیف دستی خود قرار دهید تا بتوانید درست قبل از ملاقات با شخصی مهم دستان خود را خشک کنید تا برداشت اول شخص به شما بد نباشد. متناوباً قبل از جلسه جدید تجسم کنید که کف دست خود را جلوی آتش نگه داشته اید. اثبات شده است که این روش تجسم درجه حرارت کف دست یک فرد را 3 تا 4 درجه افزایش می دهد. مزیت سمت چپ بودن را به دست آورید
وقتی دو رهبر برای عکس‌های رسانه‌ای که کنار هم می‌ایستد سعی می‌کنند تا از نظر قامت و لباس برابر به نظر برسند، اما کسی که در سمت چپ تصویر قرار دارد از نظر بینندگان فردی مسلط‌تر به نظر می‌رسد. این مسئله بدان دلیل است که این گونه هنگام دست دادن راحت تر می توانید دست خود را بالای دست طرف مقابل قرار دهید و همین باعث می شود فردی که در سمت چپ تصویر است مسلط تر به نظر برسد. این مسئله در عکس دست دادن جان اف کندی و ریچارد نیکسون که قبل از مناظره تلویزیونی سال 1960 گرفته شد کاملا مشهود است. در آن زمان جهان نسبت به زبان بدن ناآگاه بود، اما وقتی تجزیه تحلیل می کنیم به نظر می رسد که جان اف کندی درکی شهودی نسبت به این مسئله داشت. او در سمت چپ عکس ایستادن را تمرین کرده بود و استفاده از حالت سلطه‌جویانه در دست دادن یکی از حرکات مورد علاقه او بود. مناظره انتخاباتی مشهور آنها به طرز قابل توجهی قدرت زبان بدن را نشان داد. نظرسنجی ها نشان داد که اکثریت آمریکایی هایی که به مناظره در رادیو گوش دادند معتقد بودند که نیکسون پیروز می شود، اما اکثر کسانی که مناظره را از تلویزیون تماشا کرده بودند باور داشتند که قطعاً کندی پیروز می شود. این نشان می دهد چگونه زبان بدن متقاعد کننده کندی تفاوت ایجاد کرد و سرانجام ریاست جمهور را به دست آورد. وقتی زنان و مردان دست می دهند، حتی با اینکه چندین دهه است که زنان حضور پررنگی در بازار کار دارند، اما بسیاری از مردان و زنان هنوز هم برای سلام و احوال پرسی دچار سردرگمی و خجالت می شوند. بیشتر مردان اظهار می کنند که در کودکی از سوی پسر خود آموزش‌های اساسی برای دست دادن دریافت کردند، اما تعداد اندکی از زنان چنین آموزشی را گزارش می دهند. در بزرگسالی این مسئله می تواند موقعیت‌های ناخوشایندی ایجاد کند و مخصوصاً وقتی که مردی برای دست دادن پیش قدم می شود، اما زن دست او را نمی بیند، زیرا بیشتر مشتاق است که چهره آن مرد را ببیند. احساس ناخوشایندی است که دست در هوا معلق بماند و مرد دست خود را عقب می کشد و امیدوار است که آن زن متوجه نشده باشد. سپس زن دستش را جلو می آورد و دوباره همین مسئله تکرار می شود. مرد دوباره دستش را دراز می کند و انگشتان در هم و بر هم بر یکدیگر گره می خورند که انگار دو ماهی مشتاق یکدیگر را در آغوش گرفتند. دیدار اولیه بین زن و مرد با روش نامناسب دست دادن می تواند نتایج نامطلوبی به وجود آورد. اگر چنین اتفاقی برای شما رخ داد، دست راست فرد را با دست چپ خود بگیرید و آن را به درستی در دست راست خود قرار دهید و با لبخند بگویید دوباره امتحان کنیم. این کار اعتبار شما را پیش طرف مقابل افزایش می دهد، زیرا نشان می دهد که به اندازه کافی به ملاقات با آنها اهمیت می دهید و می خواهید به درستی دست دهید. اگر زنی شاغل هستید، استراتژی عاقلانه این است که دیگران را متوجه سازید که می خواهید از قصد این گونه دست بدهید تا دیگران را از حالت تدافعی خارج کنید. دست خود را تا آنجا که ممکن است نزدیک ببرید تا نشان دهید که می‌خواهید دست بدهید و این مسئله از هر گونه کورمال دست دادن جلوگیری می‌کند. دو دستی دست دادن. حالت محبوب شرکت‌های مختلف در سراسر دنیا تماس مستقیم چشم، لبخندی کاملا اطمینان بخش و تکرار نام فرد مقابل با اطمینان به نفس است که اغلب با احوال پرسی فرد مقابل همراه است.
این نوع دست دادن میزان تماس بدنی را از جانب آغازگر افزایش می دهد و با قرار دادن دست بر روی دست راست طرف مقابل کنترل او را به دست می گیرد. گاهی اوقات این نوع دست دادن را دست دادن سیاستمدارانه می نامند، زیرا آغازگر تلاش می کند تا این گونه بر فرد تأثیر بگذارد که فردی قابل اعتماد و صادق است، اما هنگامی که این نوع دست دادن را با کسی که برای اولین بار ملاقات می کنید انجام دهید تأثیر معکوس دارد. باعث می شود که فرد مقابل نسبت به نیت شما بدگمان شود. دو دستی دست دادن مانند آغوشی مینیاتوری است و فقط در شرایطی قابل قبول است که در آغوش گرفتن هم قابل قبول باشد. 90% انسان‌ها با توانایی قرار دادن بازوی سمت راست در جلوی بدن متولد می‌شوند که آن را به دلیل دفاع از خود بازو جلو می‌شناسند. فردی که با دو دست می‌دهد این قابلیت دفاعی را محدود می‌کند و به همین دلیل است که نباید در سلام و احوال پرسی هایی که پیوندی شخصی با فرد مقابل ندارید استفاده شود. این نوع دست دادن فقط باید در مواردی که پیوند عاطفی وجود دارد استفاده شود، مانند زمانی که دوستی قدیمی را ملاقات می کنید. در این شرایط دفاع از خود مسئله مهمی نیست، بنابراین دست دادن حقیقی به نظر می رسد. دست دادن به حالتی سلطه‌جویانه. هدف از دو دستی دست دادن تلاش برای نشان دادن صداقت، اعتماد یا عمق احساسات نسبت به فرد مقابل است. با این حال باید به دو عنصر مهم توجه شود. اول اینکه دست چپ برای برقراری ارتباط و نشان دادن عمق احساس از سوی آغازگر استفاده می شود و این به این فاصله دست چپ آغازگر با دست راست طرف مقابل بستگی دارد. این کار مانند قصد به آغوش کشیدن است و دست چپ آغازگر به عنوان گرماسنج صمیمیت به کار گرفته می شود. هرچه آغازگر بازوی طرف مقابل را از قسمت بالاتری بگیرید، سعی دارد تا ارتباط صمیمانه بیشتری را نشان دهد، در حالی که همزمان تلاش می کند تا دامنه حرکتی را کنترل کند. برای مثال، گرفتن آرنج نسبت به گرفتن مش صمیمیت و تسلط بیشتری را القا می کند و گرفتن شانه نسبت به گرفتن بازوی فوقانی صمیمیت بیشتری را نشان می دهد. دوم اینکه دست چپ آغازگر وارد فضای شخصی طرف مقابل می شود. به طور کلی گرفتن مچ و آرنج فقط در مواردی قابل قبول است که شخصی نسبت به طرف مقابل احساس نزدیکی کند و در این موارد دست چپ آغازگر تنها وارد مرز خارجی حریم شخصی طرف مقابل می شود. گرفتن شانه و بازوی فوقانی صمیمیتی نزدیک را نشان می دهد و حتی ممکن است منجر به در آغوش کشیدن شود. در مورد حریم شخصی در فصل 11 بررسی بیشتری خواهد شد. اگر احساسات صمیمانه متقابل وجود نداشته باشد یا آغازگر دلیل خوبی برای دو دستی دست دادن نداشته باشد، طرف مقابل احتمالاً مشکوک می شود و اعتماد خود را به قصد و نیت آغازگر از دست می دهد. به طور خلاصه، اگر شما و طرف مقابل پیوندی شخصی یا عاطفی ندارید، فقط با یک دست بدهید. بارها دیده اید که سیاستمداران با رأی دهندگان دو دستی دست می دهند و تجار با مشتریان خود این کار را انجام می دهند بدون اینکه بدانند این کار خودکشی در تجارت یا سیاست است و مردم را از آنها دور می کند. بازی قدرت بلر بوش
در جریان درگیری‌های عراق در سال 2003 جورج بوش و تونی بلر تصویری را اتحاد قدرتمند را به رسانه‌ها ارائه دادند که متحد و برابر بود، اما تجزیه و تحلیل دقیق از عکس‌ها نشان می‌داد که جورج بوش قدرت بیشتری اعمال می‌کند. در تصویر بالا بوش کمی خم شده تا بتواند برتر بودن سمت چپ عکس را نشان دهد. بوش مانند فرمانده کل نیروهای مسلح لباس پوشیده و بلر مانند یک دانش آموز انگلیسی که با مدیر مدرسه ملاقات می کند لباس پوشیده است. بوش پاهای خود را محکم روی زمین گذاشته و از هل دادن به عقب برای کنترل بلر استفاده می کند. بوش مرتباً سعی می کند تا موقعیت سمت چپ تصویر را به دست آورد تا مسلط‌تر به نظر برسد. راه حل: اگر ناخواسته سمت راست تصویر قرار گرفتید، برای اینکه قدرت خود را از دست ندهید، همانطور که به فرد مقابل نزدیک می شوید، بازوی خود را از فاصله دور دراز کنید. این کار باعث می شود که طرف مقابل مجبور شود که برای دست دادن مستقیم روبروی شما قرار بگیرد. این کار به شما امکان می دهد تا دست دادن را در حالت برابر حفظ کنید. اگر عکس یا فیلم گرفته می شود، همیشه به گونه‌ای به شخص مقابل نزدیک شوید که در موقعیت سمت چپ تصویر قرار بگیرید. در بدترین حالت از روش دو دستی دست دادن استفاده کنید تا در جایگاه برابر قرار بگیرید. 8 مورد از بدترین روش‌های دست دادن در جهان. در اینجا 8 مورد آزاردهنده ترین و ناپسندترین شیوه های دست دادن و انواع آنها وجود دارد. همیشه از آنها اجتناب کنید. 1. ماهی خیس. میزان اعتبار 1/10. تعدادی از سلام و احوال پرسی ها ناخوشایند هستند، مانند ماهی خیس، یعنی هنگامی که دست سرد یا مرطوب است، احساس مرطوب بودن مانند یک ماهی در دست دادن فرد را بی اعتبار جلوه می دهد و بیشتر افراد شخصیت او را ضعیف می پندارند و عمدتاً به این دلیل است که می تواند به راحتی کف دست او را بچرخانید و از نظر فرد مقابل به نظر می رسد که آن فرد هیچ تعهدی نسبت به این برخورد ندارد، اما ممکن است دلایل فرهنگی یا دلایل دیگری هم داشته باشد. در برخی از کشورهای آسیایی و فرهنگهای آفریقایی شلوول دست دادن یک امر عادی است و محکم دست دادن می تواند توهین‌آمیز تلقی شود. همچنین از هر 20 نفر 1 نفر از بیماری رطوبت بیش از حد بدن رنج میبرد که یک بیماری ژنتیکی است که باعث تعریق مزمن می شود. عاقلانه است که دستمالی همراه خود داشته باشیم و قبل از دست دادن دستهای خود را خشک کنیم. غدد عرق کف دست بیش از هر قسمت دیگر بدن است و به همین دلیل است که دستها عرق کرده محسوس تر هستند. با کمال تعجب بسیاری از افرادی که از روش دست دادن ماهی خیس استفاده می کنند از این کار بی اطلاع هستند. بنابراین عاقلانه است تا قبل از اینکه در مورد نحوه دست دادن خود در جلسات آینده تصمیم بگیرید از دوستان خود بخواهید تا در مورد سبک دست دادن شما نظر بدهند. 2. دست دادن خبیثانه. میزان اعتبار 4/10. این شیوه وادار کننده دست دادن مورد علاقه مردان اهل کسب و کار است و نشان دهنده تمایل به تسلط، به دست گرفتن کنترل رابطه یا نشاندن افراد بر سر جایشان است. کف دست پایین قرار می گیرد و به سمت پایین فشار می آورد و به همراه 2 یا 3 ضربه محکم است که حتی می تواند جریان خون دست را متوقف کند. این روش گاهی توسط شخصی که احساس ضعف می کند و می ترسد که دیگران بر او مسلط شوند
استفاده می شود. 3. دست دادن به روش استخوان خرد کردن. میزان اعتبار 0-10. این نوع دست دادن مانند دست دادن خبیثانه است که ترسناکترین نوع دست دادن محسوب می شود، زیرا خاطره بدی را در ذهن و انگشتان فرد می گذارد و کسی جز آغازگر آن را تحت تاثیر قرار نمی دهد. این نوع دست دادن نشان دهنده شخصیت پرخاشگر فرد است که بدون هشدار برتری اولیه را نصیب خود می کند و سعی دارد تا با فشار آوردن به بند انگشتان طرف مقابل او را تضعیف روحیه کند. اگر خانم هستید در برخوردهای تجاری از انداختن حلقه خودداری کنید، زیرا شیوه دست دادن استخوان خرد کن می تواند خون شما را بند بیاورد و مجبور شوید که در حالتی بهت زده به معامله بپردازید. متاسفانه هیچ راه مؤثری برای برخورد با این مسئله وجود ندارد. اگر معتقدید که شخصی این کار را از قصد انجام داده، باید با گفتن آخ دستم واقعا درد گرفت، مچ شما خیلی قوی تر است، همه را متوجه این مسئله کنید. این کار فرد را متوجه می سازد تا این رفتار را دوباره تکرار نکند. 4. دست دادن با گرفتن نوک انگشت. میزان اعتبار 2/10. این مسئله به طور معمول در سلام و احوال پرسی بین خانم ها و آقایان رخ می دهد. در این روش فرد به اشتباه انگشتان طرف مقابل را می گیرد. حتی اگر به نظر برسد که آغازگر نگرش خوشبینانه‌ای نسبت به فرد مقابل دارد، در واقع کمبود اعتماد به نفس دارد. در این شرایط هدف اصلی دست دادن به شیوهی گرفتن نوک انگشتان این است که فرد مقابل را در فاصله ایمن از خود حفظ کنیم. همچنین این روش می تواند به دلیل تفاوت در حریم شخصی افراد در هنگام دست دادن رخ دهد. مثلا اگر شعاع صمیمانه فردی 60 سانتی متر و شعاع دیگری 90 سانتی متر باشد، چنین اتفاقی رخ می دهد. یعنی نفر دوم کمی عقب‌تر می ایستد. بنابراین دست ها به گونه‌ای مناسب با هم تماس برقرار نمی کنند. اگر این اتفاق برای شما رخ داد، دست راست طرف مقابل را با دست چپ خود بگیرید و آن را در دست راستتان بگذارید و با لبخند بگویید بیا دوباره امتحان کنیم و بعد هم تراز با یکدیگر دست بدهید. این کار به شما اعتبار می بخشد، زیرا این گونه به فرد مقابل می گویید که درست دست دادن برای شما اهمیت دارد. 5. خشک و محکم دست دادن. میزان اعتبار 3/10. مانند دست دادن به نوعی که کف دست را پایین نگه می دارند، خشک و محکم دست دادن توسط افرادی پرخاشگر استفاده می شود و هدف اصلی آن دور نگه داشتن شما از حریم شخصی آنهاست. همچنین این روش توسط افرادی که در نواحی روستایی بزرگ شده اند هم استفاده می شود، یعنی کسانی که حریم شخصی بزرگتری نیاز دارند و می خواهند از قلمرو خود محافظت کنند. این افراد حتی به جلو خم می شوند یا روی یک پا بلند می شوند تا هنگام خشک و محکم دست دادن فاصله خود را حفظ کنند. 6. دست دادن به روش از جا درآوردن دو شانه. میزان اعتبار 3/10. این نوع دست دادن انتخاب محبوب افراد قدرت نماست که اشک طرف مقابل را در می آورند و در موارد شدید باعث پارگی رباط‌های دست می شود. ریشه آن خم کردن و کشیدن بازوست و شامل به زور گرفتن کف دست فرد و سپس به طور همزمان کشش معکوس و تند است که فرد تلاش می کند تا فرد مقابل را به زور به قلمرو خود بکشد.
این مسئله منجر به از دست دادن تعادل و به هم خوردن ارتباط است. کشیدن فرد به سمت قلمروی خود می تواند این 3 معنا را داشته باشد. اول اینکه آغازگر فردی است که احساس ناامنی می کند و فقط در حریم شخصی خود احساس امنیت می کند. دوم اینکه فرهنگ آغازگر به گونه‌ای است که به حریم شخصی کمتری نیاز دارد. یا سوم اینکه فرد می خواهد با برهم زدن تعادل طرف مقابل را کنترل کند و می‌خواهد به هر نحوی به فرد مقابل تسلط پیدا کند. 7. دست دادن به روش دسته تلمبه. میزان اعتبار 4/10. فرد قوی و روستایی به شیوه دست تلمبه دست طرف مقابل را میگیرد و حرکاتی پر انرژی و موزون انجام میدهد که با مجموعه از ضربات عمودی سریع همراه است، در حالی که حد اکثر 7 تلمبه قابل قبول است. برخی از تلمبه زنها به گونه‌ای غیر قابل قبول کنترل به این کار ادامه میدهند. این به طوری که انگار میخواهند با این کار آب تخلیه کنند. گاهی اوقات فرد تلمبه زدن را متوقف می کند، اما همچنان دست طرف مقابل را می گیرد تا اجازه فرار ندهد و جالب اینجاست که برخی از افراد سعی می کنند تا دست خود را عقب بکشند. به نظر می رسد در تماس بودن از نظر جسمی عزم ما برای عقب کشیدن و کنارگیری را تضعیف می کند. 8. روش هلندی. میزان اعتبار 2/10. این نوع دست دادن تا حدودی مانند رویکرد گیاهخواران است. ریشه این نوع دست دادن از هلند است، جایی که ممکن است شخصی به دست دادن به روش دسته هویج متهم شود. این روش به نوعی با روش ماهی خیس ارتباط دارد، اما سفت‌تر و محکمتر است و رطوبت کمتری دارد. خلاصه عده معدودی از افراد می دانند که در ملاقات‌های اولیه چگونه با دیگران سلام و احوال پرسی می کنند. با وجود این واقعیت که بیشتر ما می دانیم که چند دقیقه اول هر ملاقات می تواند منجر به ایجاد رابطه یا قطع رابطه شود، برای تمرین سبک‌های دست دادن با دوستها و همکاران خود زمان بگذارید و می توانید به سرعت یاد بگیرید که چگونه درست و مثبت دست بدهید. نگه داشتن کف دست ها به صورت عمودی نوعی از دست دادن است که اعتبار کاملی دارد. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.